هستن.
زیر اثرات بابا چی کاره؟ چی کاره؟ خدا بره تیشرت فقط 28 سمنو هم بده اینا رو تست کن سمنوی هم بده اینا رو تست کن جناب بود کجا بکشه؟ به مجید بگو قشنگ بکشه سمنو هم بده اینا رو تست کن سمنو هم بده اینا رو تست کن راجیت دار خانم بابا کجا داری میری به دانشگاه سمنو بخره خدا ما رو بکشه